با درود به شما همراهان گرامی. دستگاه عصبی انسان قسمت دوم. در ویدیو قبلی فعالیت نورون، ساختار و کار مغز رو توضیح دادیم. در این ویدیو با دستگاه عصبی محیطی، ساختار نخاع و فعالیت انعکاسی نخاع آشنا می‌شوید. تا پایان ویدیو با ما باشید. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب ویدیو رو فراموش نفرمایید. دستگاه عصبی محیطی بخشی از دستگاه عصبی است که مغز و نخاع را به بخش‌های دیگر بدن مرتبط می‌کند. 12 جفت عصب مغزی و 31 جفت عصب نخاعی وظیفه را بر عهده دارد. هر عصب مجموعه‌ای از رشته‌های عصبی است که درون بافت پیوندی قرار گرفته است و شامل دو بخش حسی و حرکتی است. بخش حرکتی دستگاه عصبی محیطی شامل دو بخش پیکری و خودمختار است. بخش پیکری کنترل فعالیت اندام‌هایی را بر عهده دارد که تحت اراده انسان هستند، مانند دست، پا و مانند اینها. ولی بخش خودمختار کنترل اندام‌هایی را بر عهده دارد که تحت اراده انسان نیستند، مانند کنترل ماهیچه‌های صاف و غدد. نخاع در درون مهره‌ها از بصرالنخاع گرفته تا دومین مهره کمری کشیده شده است. ضمن اینکه مسیر عبور پیام‌های حسی و حرکتی است، برخی از انعکاس‌های بدن را نیز کنترل می‌کند. نخاع در درون ستون مهره‌ها قرار دارد. در برش ارضی آن دو بخش دیده می‌شود: بخش بیرونی به رنگ سفید و بخش درونی به رنگ خاکستری و به شکل پروانه‌ای دیده می‌شود. بخش خاکستری دارای 4 تا شاخ است که 2 شاخ به سمت شکم و 2 شاخ به سمت پشت بدن قرار دارد. شاخ‌های پشتی بخش سفید را قطع کرده و تا سطح نخاع ادامه دارد. در وسط بخش خاکستری مجرایی به نام اپاندیم قرار دارد که در آن مایع مغز نخاعی جریان دارد. دلیل تیرگی بخش خاکستری این است که اجسام سلولی نورون‌های حرکتی و نورون‌های رابط در آنجا تجمع پیدا کردند. 12 جفت عصب از مغز و 31 جفت عصب از نخاع خارج شده و به اندام‌های مختلف بدن می‌رود. هر عصب نخاعی یک ریشه پشتی دارد که پیام‌های حسی را وارد و یک ریشه شکمی دارد که پیام‌های حرکتی را از نخاع خارج می‌کند. نورون‌های حسی از ریشه پشتی وارد نخاع می‌شوند. جسم سلولی نورون‌ها در خارج از نخاع تجمع کرده و یک بخش برجسته به نام گره عصبی تولید می‌کنند. در بخش خاکستری پایانه‌های آکسونی با نورون‌های رابط سیناپس برقرار می‌کنند یا با نورون‌های حسی دیگر که پیام‌ها را به مغز ارسال می‌کنند سیناپس برقرار می‌کنند تا مغز دستورات لازم را صادر کند. در برخی انعکاس‌ها خود نخاع دستور را صادر می‌کند تا فرمان توسط نورون حرکتی از طریق ریشه شکمی از نخاع خارج شده و به اندام‌های عمل کننده می‌رود. نمونه از این انعکاس نخاعی کشیدن دست هنگام برخورد با جسم داغ است. هنگامی که دست به طور ناگهانی به یک جسم داغ برخورد می‌کند، گیرنده‌های پوست گرما را حس کرده و پیام حسی به نخاع می‌رود. توسط پایانه‌های آکسونی از طریق ریشه پشتی وارد بخش خاکستری نخاع می‌شود. در بدو ورود پایانه دو شاخه شده و هر کدام با یک نورون رابط سیناپس تحریکی برقرار می‌کند. این سیناپس‌های تحریکی را با علامت مثبت نشان دادیم. یکی از نورون‌های رابط با یک نورون حرکتی که به سوی ماهیچه دو سر جلوی بازو می‌رود سیناپس تحریکی برقرار کرده و با ترشح انتقال دهنده عصبی در آن پتانسیل عمل ایجاد می‌کند. این نورون حرکتی هم با ماهیچه جلوی بازو سیناپس تحریکی برقرار می‌کند و ماهیچه را تحریک می‌کند تا ماهیچه جلوی بازو منقبض و دست به عقب کشیده شود.
اما نورون رابط دیگر با نورون حرکتی ماهیچه سه‌سر پشت بازو سیناپس مهاری برقرار می‌کند تا در پتانسیل آرامش باقی بماند. می‌دانید اگر این نورون تحریک نشود ماهیچه سه‌سر خود به خود منقبض نمی‌شود و سیناپس این نورون در این حالت خاص از نوع غیرفعال هست. پس همانطور که در شکل می‌بینید کلاً 6 سیناپس وجود دارد. 4 مورد آن تحریکی، 1 مورد آن مهاری و 1 مورد آن غیرفعال هست. اگر سوال شود چند سیناپس وجود دارد می‌فرمایید 6 سیناپس. اگر سوال شود چند سیناپس تحریکی وجود دارد 4 سیناپس. اگر سوال شود چند سیناپس مهاری وجود دارد می‌فرمایید 1 سیناپس. البته سوالات زیادی در مورد این شکل میتوان مطرح کرد. باید به شکل توجه کنید. برای مثال این دندریت یا دارنی نورون حسی است. همانطور که قبلا گفتیم اجسام سلولی نورون‌های حسی در خارج از نخاع تجمع کردند و گره عصبی را به وجود می‌آورند. بعد از این گره آکسون هست که مستقیما وارد بخش خاکستری نخاع می شود. برای اینکه شاخه‌های پشتی بخش خاکستری تا سطح نخاع نفوذ کردند، بنابراین ریشه‌های عصبی پشتی مستقیما وارد بخش خاکستری می شوند، اما شاخه‌های سمت شکمی تا سطح نخاع نفوذ ندارد. جسم سلولی نورون‌های حرکتی در داخل نخاع و در بخش خاکستری قرار دارند. آکسون‌های آنها پس از خروج از بخش خاکستری ابتدا وارد بخش سفید نخاع شده و سپس از نخاع خارج می‌شوند. با کمی دقت به تصاویری که برای شما ارائه کردم تمام مشکلات شما در این زمینه برطرف خواهد شد. توصیه می‌کنم دوباره ویدیو را مرور کرده و نکات مهم آن را یادداشت بفرمایید. خسته نباشید. لایک، کامنت و سابسکرایب ویدیو را فراموش نفرمایید. به کانال سبا سر بزنید. ویدیوهای خوبی در زمینه زیست و فیزیک تدارک دیده شده. حتما براتون مفید خواهد. لازم به ذکر است که ویدیوهای ما به زبان انگلیسی هم ترجمه می شود. می توانید به بستگان خارج نشین خود اطلاع دهید تا استفاده کنند. سلامت و سرفراز باشید در پناه حق. بدرود تا ویدیوی دیگر.